سلام رفقا، خیلی خوش اومدید به این ویدیوی جنجالی و دیدنی. میخوام این روزای مردم ایران رو در حالی که دلار از مرز 200 تومن رد شده رو بهتون نشون بدم. مردمی که با دستای خالی تو خیابونا و مرکز خریدا میگردن و قدرت خریدشون خیلی کم شده. با هم بین جوانای خوشپوش و خوش استایلی میگردیم که شاید هیچ انگیزه‌ای برای آینده ندارن و فقط دارن تو زمان حال زندگی میکنن و تفریح میکنن. امروز به 4 نقطه متفاوت شهر میریم. این ویدیو پر از صحنه‌هاییه که شاید کمتر کسی بهتون نشون داده. خوشحال میشم که توی این روزای سخت هوای همدیگر داشته باشیم و با لایک کردن این ویدیو، سابسکرایب کردن کانالم و کامنتاتون به هم انرژی و انگیزه بدید که با قدرت این مسیر رو ادامه بدم.
درش ربات داره، خوشگلم. بقیه رفت. چند بار گرفتم لباس بود سی سرامیک عزیز جان
بفرمایید. دره بادوم زمینی شکلات رژیمی تست بفرمایید.